کشوری در جنوب شرقی آسیا با تاریخی پرفراز و نشیب و مردمانی با اراده‌ای استوار که در طی تاریخ چندین بار در برابر استعمارگران و متجاوزان ایستادگی کردند و از استقلال و هویت ملی خودشون دفاع کردند. کشوری که درگیر یکی از طولانی ترین و فاجعه بارترین و البته کثیف‌ترین جنگ ها در قرن 20 شد و ارتش آمریکا رو فلج کرد و به زانو در آورد. کشوری با مردمانی مهمان نواز، مهربان و سخت‌کوش با آشپزخانه‌ای بسیار متنوع و خوشمزه. کشوری که دومین تولید کننده قهوه در دنیاست. جمهوری سوسیالیستی ویتنام با حدود 100 میلیون نفر جمعیت که با کشورهای چین، لاوس و کامبوج مرز زمینی دارد. در شهر هانوی هستم، پایتخت این کشور با حدود 9 میلیون نفر جمعیت. مردمان این شهر و این کشور صبحشون رو با خوردن نودل برنج و مرغ آغاز میکنن. در مقابل یکی از مغازه ها و رستوران های محلی هستم، با همدیگه میریم صبحونه میخوریم و بعد سفرمون رو در شهر هانوی آغاز میکنیم. Good morning. Good morning. بوتون ساعت 8 صبح هستش و از این مغازه‌ها زیاد هست، مخصوصا در مرکز شهر همه جا پیدا میشه. نودل برنج میخورن همراه با مرغ که غذای رایج و بهتره بگم صبحانه رایج در ویتنام هستش. خیلی شلوغ نیست خوشبختانه و اینجا میشینم و یک نودل سفارش میدم، صبحونه رو میخوریم و یه توضیحی در مورد این صبحانه میدم و گشتمون رو در شهر هانوی شروع میکنم. کمان این صبحانه مردمان ویتنام هست، نودل برنج همراه با مرغ و سبزیجات که باید با این چوب ها هم خورد. و نودل برنج هست، نودل برنج که بسیار رایج هست در اینجا و پیازچه خرد شده همراه با مرغ که همیشه لیمو میارن و در حقیقت اینم اینطور که میگم برگ های همون لیمو هست و فلفل که بسیار تند که اینا رو با هم دیگه ترکیب میکنن و صبحونه رو در حقیقت میخورن. طبیعتا مردم مرغ میده و همچنین لیمویی که بهش اضافه کردم و این پیازچه های خرد شده هم که توش هست. مزه خیلی نرم و ملایمی داره که خبری هم از ادویه نیست و بسیار خوب هست به عنوان صبحانه. ویتنام حدود 100 میلیون نفر جمعیت داره و پایتخت اون یعنی هانوی حدود 9 میلیون نفر، ولی در این شهر 9 میلیون نفری نزدیک به 6 میلیون موتور وجود داره. شهر پر هست از موتور و آدم باید حواسش باشه که نره زیر این موتورها و تصادف نکنه باهاشون. خیلی زیاد هست و علتش هم این هستش که خب راحت‌تر میتونن تردد بکنن. سفرمون رو در شهر هانوی در مقابل تنها دروازه بازمانده از 300 سال پیش شروع میکنیم. همونطور که میدونین در زمانهای قدیم شهرها دیوار داشتن و دروازه ها در طول روز باز بودن، شبها هم میبستن تا اینکه از شهر محافظت بکنن. مثل این دروازه که تنها بازمانده 300 سال پیش هستش، دروازه‌ای که 3 تا ورودی داره. ورودی وسط کمی عریض‌تر و مرتفع‌تر هست و ورودی‌های کناری کمی کوچکتر هستن. دروازه‌ای بسیار زیبا با معماری خاص خودش که به زبان چینی هم در اون بالا چیزی نوشته شده. اون موقع هنوز زبان ویتنامی ها عوض نشده بود، یعنی اون الفباشون به لاتین برگرده نشده بود و به همین دلیل خط چینی استفاده می‌کردن. در بالای دروازه همچنین نوشته چوک مون نم موی، یعنی سال نو مبارک. در کنار این پرچم هم علامت داست و چکش رو می‌بینیم، علامت کمونیست و همچنین ستاره زرد رنگی که بر روی پرچم قرمز رنگ ویتنام هم هست.
هر گردشگری که به شهر هانوی میاد حتما در این محله میمونه، در محله قدیمی که به همین نام هم هست و محل اقامتش معمولا در اینجا هست و همچنین محله قدیمی جای هستش که پر هست از مغازه‌های مختلف و رستوران‌های مختلف. قدمت این محله برمیگرده به حدود 1000 سال پیش که در حقیقت توسط دو دودمان مختلف ساخته شده و تا به امروز هم مونده. البته تقریبا میشه گفتش که از اون زمان تا به حال تقریبا هیچی باقی نمونده و تنها چیزی که هست همین دروازه هستش که حدود 300 سال پیش ساخته شده. یکی از مشخصه های این محله که کماکان هم به این صورت هست، البته اون زمان هم به این صورت بوده، این هستش که مغازه ها و بیزنس های مختلفی در این محله بوده، مانند تمام بازارهای شهرهای بزرگ. پارچه فروشان بودن، ابزار فروشان، صنایع دستی، زغال فروشان، آب میوه فروشان، چوب فروشان، همه چیز، هر چیزی که اون زمان رایج بوده تماما در این محله قدیمی بوده. الان هم تقریبا به این صورت هستش. خیلی هتل ها اینجا هست، خیلی از مغازه هایی که صنایع دستی میفروشن و خیلی از رستوران ها و بارها و کلاب ها هم در این قسمت قدیمی هستش. همچنین پر هستش از ماساژ، اسپا و مانند هر مرکز شهر دیگه هم شلوغ هست و پر هست از موتور که خیلی هم درست رانندگی نمی‌کنن. البته ماشینشون درست رانندگی میکنه ولی اینایی که سوار موتورن واقعا اصلا خوب رانندگی نمی‌کنن، با اینکه مردمانی بسیار آروم و مهمان نواز هستن ولی رانندگیشون خیلی خوب نیست. قدمت این محله همونطور که گفتم به 1000 سال پیش برمیگرده. خب طبیعتاً تغییرات زیادی در اینجا رخ داده و اینجوری نبوده 1000 سال پیش. ولی یه نکته جالب وجود داره و این متعلق به زمانی هستش که اینجا تحت اشغال فرانسوی‌ها بوده. این هستش که خیلی از ساختمان‌های اینجا، مثلا این ساختمان‌ها رو که نگاه بکنیم عرضشون کم هست، باریک هستن. تقریبا تمام ساختمان‌ها در قسمت قدیمی ساختمان‌های باریکی هستن با عرض بسیار کم و علتش هم این هستش که در اون زمان فرانسوی‌ها مالیات می‌گرفتن و مالیات بر اساس عرض ساختمون بوده. به همین دلیل ساکنان اینجا ساختمان‌ها رو با عرض کم درست می‌کردن تا اینکه مالیات کمتری پرداخت بکنن و دیگه بعد از اینکه استعمار تموم شد و از بین رفت کماکان این فرهنگ و این عادت باقی مونده و ساختمان‌ها رو هنوز با عرض کم درست میکنن در قسمت قدیمی شهر هانوی. یه چیزی هم که هست در خیلی از کشورها مانند ویتنام، مخصوصا شهر هانوی، پیاده رو دیگه وجود نداره برای عابر پیاده. پیاده رو قسمتی هست از مغازه، جنساشون رو میچینن، موتوراشون رو پارک میکنن و یا اینکه صندلی میذارن و قهوه و نوشیدنی می‌نوشن. همونطور که در اول ویدیو گفتم ویتنام آشپزخونه‌ای بسیار متنوع و خوشمزه‌ای داره. بسیار تنوعشون بالاست و صبحونه رو تا ته نخوردم، گفتم سر دلم یکم خالی باشه تا اینکه در طی روز غذاهای مختلفی رو هم امتحان بکنم و به شما معرفی بکنم. دارم میرم به سمت یک مغازه دیگه که یک غذایی رو امتحان بکنم به نام بانکونونگ که غذایی هست که با برنج درست میکنن. با هم دیگه میریم داخل این مغازه تا اینکه اینو امتحان بکنم و به شما هم توضیح بدم. هلو. غذاهای اینجا خب اسمای متفاوتی دارن و بسیار هم سخت و از درک کردنشون یکم سخته برای من. توی تلفنم نوشتم به نام بانکونونگ و غذایی هستش که به این صورت که اینجوری هم تزیینش کردن. اینو با آرد برنج درست میکنن، یک چند ثانیه‌ای میذارن روی یک حالت بخارپز و این بخارپز میشه، بعد میذارنش کنار دیگه و روش قارچ میریزن. یه سری قارچ‌های خوش شده و سرخ شده رو میریزن و بعد لوله میکنن اونو و بعد هم میبرنش میذارن توی بشقاب و روش هم سیر و پیاز سرخ شده خوش شده میریزن
فکر میکنم مزه قالب قارچ باشه و سیر و پیاز سرخ شده که ریختن روش. تازه بوق هم میزنن که از رو خط عابر پیاده داریم رد میشیم، ما داریم میایم بریم کنار. از این که بگذریم از طرف این رانندگی ها که بگذریم، اینجا یکی از معروف ترین مکان ها در شهر هانوی هست. این دریاچه به نام هوان کیم، دریاچه هوان کیم که به معنی شمشیر بازگردانده میشه. البته به اون دریاچه شمشیر هم میگن و محلی هست بسیار ریلکس و همه میان اینجا برای قدم زدن و لذت بردن در کنار این دریاچه بسیار زیبا. البته رنگش هم اگه ببینید یکم سبز هستش و قبلنا اسم این دریاچه بوده آب سبز. ولی چرا به این میگن شمشیر بازگردانده یا دریاچه شمشیر؟ به خاطر اینکه یک افسانه هست و اون افسانه اینه که امپراتور این منطقه موقعی که با چینی ها می جنگیده، در حقیقت چینی ها رو بیرون کرده و پیروز شده بر چینی ها، روی این دریاچه داشته قایق سواری می کرده و در حین اینکه داشته اینجا قایق سواری می کرده یک لاک پشت خیلی بزرگی میاد بیرون از توی آب و میگه که اون شمشیر مخصوصت که به نام اراده آسمان بوده رو باید به من برگردونی و پادشاه هم این شمشیر رو به لاکپشت میده و لاکپشت هم میره. حالا داستان چی بوده؟ این بوده که قبل از این که این امپراتور میخواسته با امپراتور چین به جنگه، خدا این شمشیر رو داده بوده به این امپراتور و این هم ازش استفاده کرده و بعد هم پیروز شده و حالا لاکپشتی اومده بیرون و میگه که این شمشیر رو پس بده و بعد اینم طبیعتا شمشیر رو پس میده به لاکپشت و از اون زمان به بعد اسم این دریاچه میشه دریاچه شمشیر یا دریاچه شمشیر بازگردانده شده. Hello. Hello. Thank you. Come on. در شمال این دریاچه این جزیره قرار گرفته، جزیره یشم بهش میگن و به این معبد هم میگن معبد کوه یشم که در قرن 18 میلادی ساخته شده به احترام فرمانده نظامی که 3 بار حمله مغول‌ها به این منطقه رو دفع کرده و همچنین یک فیلسوف و یک نویسنده برجسته ویتنامی این معبد رو ساختن و به این 3 مقام برجسته تقدیم کردن. معبدی هستش که کلمات و جملات چینی بر روی دیوارهاش نوشته شده به تقریبا همه جا و در حقیقت مال زمانی بوده که زبان اینجا هنوز اون الفابت، اون الفباش به صورت لاتین در نیامده بوده و چینی بوده. به همین دلیل تمام نوشته ها اینجا چینی هستش. فضایی هست بسیار آروم، زیبا، با درختان بسیار زیبا و معبدی کوچیک در اونجا که در ورودی یکی از این معبدها هم میشه پیرمردی رو دید با ریش‌های سفید که چینی خطاطی میکنه. معمولا خیلی‌ها میان اینجا هم برای دیدن و لذت بردن و هم برای عکاسی و تهیه فیلم مثل من. در کنار دریاچه کلی خانومو میشه دید که معمولا هم خانوم‌های جوونی هستن و البته اکثرا هم خوشچهره که میان اینجا لباسای سنتی میکنن تنشون و عکس میگیرن، هم حرفه‌ای و هم آماتور و خیلی میشه دید کلی هم عکاس اینجا هست که از این خانوما عکاسی میکنه و حالا برای چی میخوان بالاخره یه استفاده میکنه ازشون. اگر یادتون باشه موقعی که در چین بودم، مثلا در شهر شیعان،
اونجا هم خانوها می اومدن و عکاسی میکردن و اون لباس سنتی خودشون رو میکردن تنشون و اینجا هم ظاهرا این سنت رایج هست و ادامه داره. من گفتم خانومهایی که خیلی هم جوون هستن، ولی چیزی که هست این ملت و این قوم و آسیای جنوب شرقی رو خیلی نمیتونم سناشون رو تشخیص بدم. مثلا طرف 16 ساله بهش میخوره، ولی وقتی سوال میکنی مثلا میبینی 35 سالش. خلاصه هر چی که هست خوش سلیقه هم هستن، در کنار یک بنای بسیار قدیمی اینجا وای میستن یا با خوش منظره دریاچه و اون برج لاک‌پشت و کلی عکاسی میکنن و واقعا جالب هستش. در قرن 19 فرانسوی‌ها به اینجا میان، به این منطقه میان و شروع میکنن به جنگیدن با ویتنامی ها و همپیمان اونها یعنی چینی ها. بعد از چند سال جنگ و درگیری بالاخره فرانسوی ها پیروز میشن و این منطقه رو میگیرن و تحت سلطه خودشون در میارن و اینجا رو مستعمره خودشون میکنن و یه مستعمره درست میکنن به نام هندوچین که این سرزمین ها شامل ویتنام، لاوس، کامبوج و قسمتی از چین بوده که در اینجا میمونند و برای نزدیک به 100 سال در اینجا موندگار میشن تا اینکه در اواسط قرن 20 ویتنامی ها با اونها مبارزه میکنن و از اینجا بیرونشون میکنن. در اون طرف دریاچه محله قدیمی هست که از اونجا رد شدیم که قدمتش برمیگرده به حدود 1000 سال پیش و اون طرف دیگه دریاچه محله هست به نام محله فرانسوی ها که همینطور که از اسمش برمیاد توسط فرانسوی ها ساخته شده و ساختمون هایی هست با معماری فرانسوی. یک ساختمون بزرگی اینجا هست، ساختمون بسیار شیک و مرتب که در حقیقت یکی از تضادها و پارادوکس های ویتنام رو در اینجا میشه دید. اون هم به نظر من این هستش که در روبروی این ساختمون پرچم داس و چکش که علامت کمونیستی بودن این کشور هست نصب شده. همچنین بر روی این ساختمون هم تصاویر کارگران زحمتکش و توده و مردم و این داستان ها هست، میاد تبلیغ میشه. ولی ساختمونی هستش به قول معروف لاکچری، اجناسی رو در اینجا میفروشن مثل گوچی، مثل بوربری و کارتیر و تمام این مارک ها و برند هایی که لاکچری هست و نماد کاپیتالیسم هست و موضوعی هستش که در ویتنام بسیار میشه دید. اینا هم موندن توی این داستان که آیا اینجا کمونیستی هست نیست، چجوریه کشوری که کاملا سرمایه‌داری هست ولی خب حتما در حالت گذار هستش که از اون کمونیستی داره کم کم وارد کاپیتالیستی میشه و اتفاقا جزو معدود کشورها در دنیا هم هستش که کماکان علامت داس و چکش رو استفاده میکنن. نماد کمونیست، نماد کارگران زحمتکش، نماد توده، نماد این تمام این داستانهایی که ما از کمونیست میشناسیم هست و کلا توی این خیابون همینجور که میاین ساختمون‌های گرون قیمت، مغازه‌های گرون قیمت اینجا و وجود این مغازه ها و وجود چنین آدم هایی در این کشور حداقل هیچ تناسبی با کمونیست و ایده های کمونیستی نداره. آقای هوشیمین که حالا بهش میپردازیم فکر کنم روحش داره همینجوری میلرزه وقتی این داستان ها رو میبینه که بعد از این همه مبارزه و این همه داستان ها آخرش کمونیست به کجا رسید. در محله فرانسوی ها یکی از نمادهای اصلی و مهم هانوی قرار داره. اپرای این شهر که توسط فرانسوی ها ساخته شده در زمانی که اینجا رو مستعمره خودشون کرده بودن. این سالن اپرای بسیار زیبا رو درست کردن. اپرایی که الهام گرفته از اپرای پاریس هست به نام پالیگارنیه و در سال 1901 ساخت اون
شروع شد و چند سال بعد 7-8 سال بعد 10 سال بعد هم ساخت اون به پایان رسید و تا زمانی که خود فرانسوی‌ها اینجا بودن این دایر بوده، اپرا برگزار می شده و فعالیت‌های فرهنگی بوده. ولی وقتی که فرانسوی‌ها از اینجا رفتن بیرونشون کردن، برای مدت زیادی در اینجا اپرا برگزار نمی شده دیگه و در حقیقت اینجا فقط بسنده می کردن به گردهمایی‌های سیاسی و اجتماعی و خیلی اتفاق خاصی در اینجا نمیفته. ولی امروزه دوباره فعالیتش رو از سر گرفته، خیلی سال هست که از سر گرفته و در اینجا اپرا و تئاتر برگزار میشه. توی هانوی و کلا در کشور ویتنام پر هست از بار و رستوران و از این جور مغازات. یه چهارپایه گذاشتن نشستن. الان کنارش باز یک مغازه اغذیه ساندویچ و ایناست و برای اینکه اینقدر من حرف دارم گلوم واقعا خوش شد، یک نوشیدنی میخورم و چه بهتر از یک آبجوی محلی دستساز ویتنامی، مخصوصا از هانوی که یک مغازه هست که اینا نسل در نسل آبجو درست میکنن، خودشون آبجو دستساز درست میکنن از برنج و یکی میگیرن و بعد در موردش صحبت میکنن. Hello. How are you? Hello. Can I have one beer, please? ویتنامی بهش میگن بیا، یعنی BIA، یعنی بیا همون بیر میشه. کمان به به، عجب آبجویی شد، عجب آبجویی. نوشیدنی مورد علاقه من. خیلی از شما میدونین و البته این آبجوی بسیار سبکی هست و 3% الکل داره. آبجوی معمولی پیلز معمولا 4.5 تا 5% الکل داره، این 3%. و آبجوی نیست که آدم باش مست بکنه. البته خب یه 10-12 تا بخوری طبیعتا مست می‌کنی. خیلی صبر نمی‌کنم و میشینم کنار این رفیقامون و آبجو رو می‌زنیم. Cheers. Cheers. How do you say cheers in Vietnamese? How do you say cheers? 1, 2, 3 vô. What? 1, 2, 3 vô. Morhabajo. Morhabajo. Okay. Morhabajo. و مرحباجو یعنی سلامتی. عالی. Very good. Come on. اینم مهمون نوازی ویتنامی‌ها و فکر کنم اینجا بشینم دیگه فیلم برداری تعطیله دیگه، باید بشینیم دیگه تا تهش باید رفت. معمولا وقتی آبجو میگیری در ویتنام یک بشقاب بادوم زمینی هم میارن، بادوم زمینی شور که بعد از یه قلوب آبجو یکی دوتا از این بادوم زمینی ها بندازی بالا که مزه رو تکمیل بکنه. Em anh mời một bát cái gì này hả bà cùng. Dạ. Very good. Spicy. Oh. Cheers. Yo. من فکر کنم بشینم دیگه نشستم. اینو میخورم و بلند میشم میرم بقیه شهر رو بگردم و فیلم بگیرم، وگرنه که امروز میره تا شب دیگه با این رفیقا میشینیم به آبجو خوردن و گپ زدن. Okay. Come on. بریم. Bye. واقعا حال داد، هم آبجو هم این مهمون نوازی اینا. واقعا میشینی دعوتت میکنن، تعارف میکنن، واقعا بسیار لذت بخش بود. همون 3% هم سر ما یکم گرم کرد و اینجوری بهتر میتونیم شهر رو با هم دیگه بگردیم.
اینجا مکانی هستش که در زمان استعمار فرانسه ساخته شده، موقعی که فرانسوی ها در ویتنام و در این منطقه به نام هندوچین بودن این زندان رو ساختن برای زندانی کردن افراد سیاسی و کسانی که بر ضد استعمار و بر ضد فرانسوی ها بودن. این زندان رو درست کردن که واقعاً داستان‌های وحشتناکی از داخل این زندان به بیرون اومده و امروزه که موزه شده بازسازی کردن اون صحنه‌ها رو و میشه دید و بسیار دردآور هستش. هلو زندان هوالو که به اون چاله جهنم هم میگفتن و ترجمهش به زبان ویتنامی میشه اجاق داغ، جایی هستش که در محله فرانسوی ها بنا شده، جایی که خود فرانسوی ها اینجا زندگی میکردن و زندانشون هم همینجا بوده، زندانی که بیش از ظرفیتی که داشته در اون زندانیان رو نگهداری میکردن در شرایط بسیار اسفناک. زندان هوالو یکی از تاریخی ترین و در این حال تلخ ترین نقاط شهر هانوی هست که روایتگر بخش مهمی از تاریخ ویتنام در دوران استعمار فرانسه و جنگ ویتنام است. این زندان در سال 1896 توسط فرانسوی ها ساخته شد و هدف اولیه اون کنترل و سرکوب جنبش‌های استقلال طلبانه مردم ویتنام بود. در دوران استعمار فرانسه این زندان محل نگهداری و شکنجه مبارزان ویتنامی بود که برای آزادی کشورشون از استعمار تلاش می‌کردند. شرایط این زندان به شدت سخت و غیر انسانی بود. سلول‌های کوچیک و پر ازدحام، غذای ناکافی و شکنجه‌های مداوم از ویژگی‌های این زندان در اون زمان بود. نکته تلخ استفاده از گیوتین برای اعدام زندانیان ویتنامی بود. گیوتین در بخش خاصی از زندان قرار داشت و مبارزان سیاسی ویتنامی که علیه استعمار شورش کرده بودند در آنجا اعدام می شدند. این ابزار به نمادی از ظلم و سرکوب استعمارگران فرانسوی تبدیل شده. با پایان یافتن استعمار فرانسه و ورود ویتنام به دوره جدید از جنگ، زندان هوالو در جریان جنگ ویتنام نقش متفاوت ایفا کرد. این زندان به محلی برای نگهداری سربازان آمریکایی که در جنگ اسیر شده بودند تبدیل شد. از جمله معروف‌ترین اسیرانی که در این زندان نگهداری شدند، جان مککین، سناتور و خلبان نیروی هوایی ایالات متحده بود. سربازان آمریکایی این زندان رو با نام طنزآمیز هتل هانوی هیلتون مینامیدند، اما در واقع شرایط زندان برای اسیران بسیار دشوار بود. کمی خارج از مرکز قدیمی شهر، محله قدیمی در کنار ریل راهن، یک بازاری وجود داره که چندین رستوران مختلف در اونجا هست که مختص فروش گوشت سگ هستن. این سگ ها، کسانی که به اینجا میان مخصوصاً که گوشت سگ بخورن، سوسیسش هست، کباب میکنن و به روش‌های مختلفی گوشت سگ رو درست میکنن. ما چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد، این جزئی از فرهنگ اینا هست و خیلی ها توی دنیا، حالا خیلی نمیدونم چند درصد، گوشت حیوانات غیر معمول رو میخورن. برای ما غیر معمول هست به خاطر اینکه ما گوسفند و گاو و مرغ و اینا میخوریم و سگ خیلی اصلا به هیچ عنوان نمیگنجه توی ذهن ما که اصلا سگو بشه خورد. ولی خب این افراد عده‌ای هستن، قوم‌های هستن، مردمانی هستن که میخورن و از اونجایی که من دلم میخواد واقعا امتحان بکنم، اینجا میشینم و یه چنجه سگ سفارش میدم و ببینم که به چه صورت. Make it suck on you, like sugar and chili already. You just need to. در ضمن الکس دوستمه، اینجا با هم دیگه آشنا شدیم و امروز این منو آوردش این محله، چون نمیتونستم پیداش بکنم کجا، گفتش که میام با هم دیگه بیایم اینجا. با هم دیگه اومدیم اینجا و نشستیم سر میز و داره میگه که اصلا چجوری باید خورد اینا رو. بعد اول
یک سوسی که آوردن لیمو بهش اضافه کرد، هم زد، اینو باید به این صورت هم زد. وقتی هم میزنی کلا رنگ و همه چیزش عوض میشه. این سوسه رو هم زده و میگه که بوش خیلی خوب نیست ولی مزهش خوبه. قیافش هم خیلی خوب نیست. خیلی چیزا قیافشون شاید خوب نباشه ولی مزهشون خوب باشه. یه ریحون رو میذاریم اینجا. چطور؟ یه گوشت اینجا با ریحون. Bring it up. This? Like this? So strange taste. مزه عجیبی داشت، یعنی واقعا اینو نمیگم عالی. مزه به هیچی شبیه نبود، نه به مرغ، نه به ماهی، نه به گاو، فقط به سگ شبیه. I'm only one with it. You have special. این رفیقمون در حقیقت تخصصش اینه که تخصصش غذا، تورای غذا میاره و ازش سوال میکنم کسای دیگر رو که میاری تا حالا آوردی آیا از این گوشت میخورم؟ میگه نه، تو تنها کسی هستی که اینجا این گوشت امتحان کردی، هیچ کس دیگه تا حالا نخورد. از قسمت قدیمی که یکم میایم بیرون میرسیم به یک پلی. این پل که اتفاقا پل خیلی معروف و تاریخی هم هست، پل لانگبین که توسط معماران فرانسوی در اواخر قرن 19 شروع به ساختش کردن تا 1902 و 1903 هم افتتاح شد. یکم بریم جلوتر بیشتر توضیح میدم. اینجا حواسم باشه نرم زیر این ماشینا. اونجا زده نمیشه رفت. از طرفی هم یه حالت پیاده رو مانند داره. اینجا هم یک دکه هست مأمور پلیسه. حالا من میرم دیگه ببینم چی میشه. ظاهراً دید و چیزی نگفت فکر کنم. ها؟ ظاهراً اجازه نیست ولی میرن دیگه. حالا نهایتش میگم برگرد، ولی حیف نرم روی این پل و این صحنه‌های موتورها رو نبینم. دوباره تعریف میکنم. این پل در سال 1899 توسط معماران فرانسوی ساخت اون شروع شد و در سال 1902 ساختش به پایان رسید و 1903 هم افتتاح شد و حدود 3000 کارگر ویتنامی هم در ساخت این مشارکت داشتند. این پل بسیار پل مهمی بود و در ابتدا اسم این پل رو گذاشتم پال دومر، فرماندار منطقه هندوچین، یعنی همین ویتنام و کشورهای اطراف مانند لاوس و کامبوج و قسمتی از چین که تحت استعمار فرانسوی‌ها بوده. و جالب اینجاست که این آقای پال دومر فرماندار این قسمت بوده، یعنی رئیس استعمارگری در این منطقه بوده و بعد میشه رئیس جمهور فرانسه که بعدم ترورش میکنن توسط یک پزشک روسی
در پاریس ترور میشه که میگن روانی بود و نه. که بگذریم، این پل بسیار مهم بوده مخصوصا در زمان جنگ ویتنام با آمریکا و آمریکایی‌ها چندین بار این پل رو بمبارون کردن و تخریبش کردن که رابطه ویتنامیا با اون طرف رود سرخ قطع بشه. ولی خب موقعی که بمبارون کردن دیدن که خیلی تاثیر زیادی هم نداشته روی این داستان. پلی هستش که فقط موتور از روش رد میشه، موتور دوچرخه، و کسانی هم مثل من پیاده میان از روش رد میشن که نمیدونن واقعا اجازه هست یا اجازه نیست. و هرچی که هست پل تاریخی هست و بسیار داستانهایی داشته و بسیار هم مهم. موقعی که این پل رو درست کردن، این پل یکی از طولانی ترین پل‌های آسیا بوده با طول 2.4 کیلومتر. در اطراف این پل، در این پایین، در حقیقت حاشیه نشین‌ها و کسانی هستن که از روستاها به اینجا مهاجرت کردن و وضعیت اقتصادی خوبی ندارن و در اینجا زندگی میکنن و محله‌ای هستش که ظاهراً اینجور که میگن خیلی امنم نیست و خیلی هم کثافت هست، پر از آشغال. حتی در جلوی خونه‌شون میشدید کلی آشغال ریختن و در اطرافش هم زمین‌های کشاورزی وجود داره. حالا اگه بشینم برم پایین توی این محله ببینم چه خبره، بد نیست با این اینا که خوراک دزدی هم هست. ولی ببینم راهی چیزی پیدا میشه برای رفتن به پایین که ببینم اگه از اینجا نشه از اون و ببینم اصلا امکان پذیر هست یا نه. فعلا یک دوری بزنیم، یک قدم بزنیم روی این پل ببینیم چه خبره. Chào. Chào. Come on. پر سگ اینجا لامصب. پر سگه. چقدر این سگا جدی هن دیگه نمیدونم دیگه. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Oh. Oh. Oh, this. Oh, big. Oh, the big. The chicken. Oh. این مرغا رو نگاه کنید چه پاهایی دارن. ظاهراً عجیب هم هست که خودش اومده میگه پاهای اینا رو نگاه بکن. و اینا همین کسانی هستند که کنار این پل زندگی میکنن، در کنار فاضلاب، یعنی رودخونه نیست، واقعا فاضلابه و بسیار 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 غیر بهداشتی آلوده. اینجا Come passia. Xin chào. Xin chào. Về à? Xin chào. Anh về à? Cô. Ok. Không biết nói tiếng hay là Hello. hello đi. Hello. Xin chào. Hello bác. Bye. Bác. Bye. Đúng rồi. Hello bác à. Bác. Hello. Hello. Xin chào. Bắt tay đi. Oh. Nó bảo kệ mày. Bảo bắt tay bác thì nó bảo kệ mày. Nó nào Bye.
یعنی رسما حلبی آباده اینجا دیگه، یعنی گونه‌های داغون و بسیارم کثیف و این مرغا با پاهای به این کلفتی ندیده بودم تا حالا. اینو معلومه چی هست و به طرز فجیحی اینجا به طرز فجیحی اینجا کثیف هست. اینم پله و بوی بدی هم میاد. میگی تو اینجا hello how are you Anh đi yêu. hello hello xin chào Chào. xin chào Cảm ơn. Cảm ơn. هر چی که از مردمان مهربونی هستن واقعا عالیه. اینجا نونوایی یک سگ هم هست. اینجا Bà dẫn đi à? واقعا اینجا نونوایی بود و درب و داغونه واقعا، ولی هر چی که میگم که مردمان مهربون، خوشرو، خنده و متاسفانه نه من زبان بلدم نه اینا و نمیشه خیلی رابطه برقرار کرد. چیزی که هست دارن آماده میشن مردمان ویتنام برای سال نو ویتنامی که چند وقت دیگه قرار برگزار بشه. به همین دلیل هیاهو و یک حال و هوایی در تمام کشور ویتنام هست. اینجا اینجا و به همین دلیل یه جنب و جوشی دارن، یه عده دارن غذا درست میکنن برای اون موقع. اینجا هم پر سگه، اینجا هم پر سگ. رسیدیم به آسفالت، رسیدیم به از این حلبی آبادیه دیگه خبری نیست. از این حلبی آباد دیگه خبری نیست و یکم حالت شهریت گرفته. البته کماکان میشه خونه های دید که با چوب و آهن و اینجور چیزا درست کردن و خانوم هایی که همیشه در حال شستن هست. اینجا البته اگه میگن خطرناکه، خب آدم باید احتیاط رو رعایت بکنه، ولی بعضی موقع ناخودآگاه میگه آدم ویتنامیا کوچیکن، ریزه میزن، شاید بشه حرفتشون در اومد حتی اگه 2-3 نفری هم بیان. ولی چیزی که هست همین داستان بوده که آمریکایی‌ها گولش خوردن و فکر کردن که خیلی راحت میتونن بیان این کشور رو بگیرن و برای حدود 20 سال رفتن تو باطلاق. اینجا Hello, how are you? Xin chào. واقعا مهربونن، دمشون گرم. محله خلافکارات مثلا و محله پایین چی میگن محله فقیری هست و اینجا و گول همین داستان خوردن، اینا رو دست کم گرفتن و آخرم به طرز بعدی شکست خوردن و اینجا ترک کردن. برای همین هیچ کس و هیچ موقع نباید دست کم گرفت، حتی اگر ریزه میزه باشه. اینجا او durian Cắt đây nhá. Cắt nửa đây nhá. Cắt nửa đây nhá. Welcome to Vietnam. Cảm ơn. Có 30.000 một oan kilo thôi, rẻ. No one kilo, that's it. Lấy một nửa nhá. No, it. Đây cắt cho một nửa này. میگه نصفشو ببر، جا ندارم کجا ببرم، میخوام چیکار بکنم، همینجا میشینم اینو میخورم، امتحانش میکنم، بعد خودش هم قشنگ قاچ میکنه میده بهم. Này. Good. No, wait. Bóc nữa. Come on.
Come on. Come on. Come on. به عالی. Come on friend. Forward. Forward. Good. واقعا خوشمزه این جک فروت، خیلی خوبه. بدون شک معروفترین و تاثیرگذارترین شخصیت تاریخ ویتنام کسی نیست جز هوشیمین، کسی که از دوران جوانی وارد سیاست شد، فعالیت‌های سیاسی رو آغاز کرد و بعد از سالها مبارزه با فرانسوی‌ها اونها رو از این کشور بیرون کرد و ویتنام رو به استقلال رسوند. بعد هم درگیر جنگ با آمریکایی‌ها شد و تا آخرین لحظه زندگیش مشغول مبارزه برای بیرون کردن متجاوزان بود. مقبره هوشیمین در قسمتی در جایی از شهر هانوی در محوطه‌ای بسیار بزرگ و زیبا و تر و تمیز قرار گرفته که یکی از محل‌های معروف برای گردشگران هست و همچنین برای خود ویتنامی‌ها که به اینجا میان. مقبره هوشیمین جایی قرار گرفته که در نزدیکی کاخ ریاست جمهوری هسته، جایی که خودش برای سالها در اونجا کار میکرده و همچنین محل زندگی هوشیمین هم در همین اطراف، در همین کنار مقبرش قرار گرفته. با هم دیگه وارد این محوطه میشیم تا اینکه بیشتر با هوشیمین آشنا بشیم. بعد از گذشتن از یک کنترل که در ورودی انجام میدن وارد محوطه شدم، ولی قبل از اینکه به مقبره برسم سمت راست یک محلی هستش که از اینجا در حقیقت میشه وارد شد به قسمتی که زمانی هوشیمین در اونجا زندگی میکرده. اینا هم دارن تمیز میکنن اینجا رو. Hello. Hello. How are you? Come on. خب بعد از کنترل بلیط وارد این محوطه میشیم و در ابتدا در سمت راست یک ساختمون بسیار بسیار زیبایی رو میشه دید که کاخ ریاست جمهوری بوده و جایی که هوشیمین برای سالها در اینجا کار میکرده. به مسیرمون ادامه میدیم، همینو مستقیم که بریم میریم به سمت جایی که هوشیمین در اونجا زندگی میکرده، مخصوصا در سالهای آخر عمرش. امروز خونه هوشیمین تبدیل به موزه شده. البته همه جای این ساختمون نمیشه رفت و ازش دیدن کرد، ولی حداقل در قسمت همکف محل‌هایی وجود داره که میشه رفت داخل اونها و از اونها بازدید کرد. یک محلی هست که حالت نمایشگاه مانند هستش، همراه با کلی عکس و ویدیو که گردشگر میتونه به اینجا بیاد و در حقیقت اطلاعات بیشتری از هوشیمین و وضعیت اون زمان ویتنام بگیره. کمی جلوتر که میایم اینجا هم باز محلی هستش که نمیشه رفت داخل، محلیه که هوشیمین از مهمانان خارجی و مهمانان مهمش در اینجا پذیرایی میکرده و اونها رو مورد استقبال قرار میداده. کمی جلوتر هم تنها اتاقی که میشه رفت داخلش جایی هستش که امروزه تبدیل شده به کتاب فروشی که مجسمه خود هوشیمین هم در اونجا قرار گرفته. البته اکثر کتاب ها به زبان ویتنامی هست و تک و توک هم میشه کتاب‌هایی رو دید که به زبان انگلیسی و یا فرانسه وجود دارن ولی خب متاسفانه نمیشه رفت طبقات بالا و رفت داخل خونه و بیشتر آشنا شد با اون حال و هوا و اون فضایی که هوشیمین در اونجا زندگی می‌کرده. یک مکانی در کنار این اتاق‌ها هست که مکان بسیار جالبی هستش که ماشین‌های هوشیمین رو به نمایش گذاشتن. اینها ماشینایی بوده که از طرف شوروی و فرانسه به هوشیمین اهدا کردن. یک پژو 404 هست و یک کوبدا هست سال 1955 و یک ماشین دیگه هم اون طرف قرار داره که زیس هست، از ماشین‌های روسی و بسیار
مجلل و بزرگ که متعلق به 1954 هستش. در کنار این ساختمون یک دریاچه بسیار زیبایی وجود داره و رنگامیزی اینجا با رنگ زرد هست که ترکیبش با طبیعت با رنگ سبز این چمنها و درختها بسیار زیبا شده و یه ترکیب بسیار خوبی هستش. دریاچه کوچیک و بسیار زیبا و چیزی که هست بعد از سالها وقتی هوشیمین سنش میره بالاتر و پیر میشه از اینجا نقل مکان میکنه میره کمی جلوتر و اونجا یک ساختمون کوچیکی براش میسازن که در حقیقت میره و اونجا زندگی میکنه. این ساختمونی هست که هوشیمین در اینجا زندگی میکرده، پاویلیونی هست که بر روی ستونهای چوبی استوار شده و هوشیمین در اینجا زندگی میکرده. با هم دیگه بریم جلوتر تا اگر اینجا باز باشه وارد این ساختمون بشیم. بله باز هست و ساختمونی هست که مشخصه که قدمتش کمتر از این ساختمون زرد هست و با چوب هم ساخته شده. در پایین میشه یک صندلی راحتی دید، یک میز ناهارخوری به قول معروف و ستونهایی که اینجا هست و یکی از علتهایی که هوشیمین آوردن اینجا میگفتن که چون یکم بیمار بوده و انگار نمناک بوده یه همچین حالتی به اینجا منتقلش کردن، اینجا رو درست کردن و هوشیمین اومده اینجا. از طریق این پله ها میریم به سمت بالا. طبیعتاً خیلی کوچکتر از اون ساختمون اصلی هست. از اینجا میشه ساختمون اصلی رو دید که این بسیار بسیار کوچکتر هستش تا اون ساختمون اصلی. اینجا میشه بالکن رو دید، میز کارش رو میشه دید با کتابخونه کوچیکی که اونجا داره. باز دوباره میشه یک کتابی رو دید، کتاب لنین و همچنین تصویری از لنین که در کتابخونش هست، به خاطر اینکه خود هوشیمین در حقیقت مارکسیست لنینیست بوده و به همین دلیل عکس و کتاب الگوش هم همیشه با خودش داشته. اینجا هم میشه اتاق خوابش رو دید و چیزی که هست بعد از سالها موقعی که هوشیمین خیلی دیگه پیر شده بوده از اینجا منتقل میشه میره به اون ساختمون جلویی، میره اونجا به خاطر اینکه این پله ها براش سخت بودن که بیاد بالا و بیاد پایین و واقعا سنش رفته بوده بالا و به همین دلیل از اینجا منتقل میشه به این ساختمون و در همین ساختمون هم فوت میکنه. در کنار این ساختمون هم یک پناهگاهی وجود داره که در موقع بمبارون آمریکایی‌ها میتونستن برن زیر زمین و در اونجا پناه بگیرن. به طور نمادین هم یک پوکه فکر کنم این مال توپ باشه اگر اشتباه نکنم در اینجا نصب شده. خونه هوشیمین تاثیرگذارترین فرد ویتنام و کسی که تمام عمرش رو در این راه صرف کرد.